سلام دوستان، امروز روش ساخت کیف پول کاغذی بیت کوین رو میخوام بهتون آموزش بدم. با من همراه باشین با تکنوباز. برای ساخت کیف پول کاغذی بهتر از یه مرورگر امن مثل اینکوگنیتو گوگل یا هر مرورگر ناشناس دیگه‌ای که خودتون راحت ترین استفاده کنید. داخل مرورگر آدرس سایت بیت ادرس رو تایپ کنید، bitadress.org. تو گوگل سرچش نکنید، مستقیما تایپ کنید. وارد سایت میشین. ظاهر سایت باید این شکلی باشه. برای امنیت بیشتر اینترنت رو قطع کنید. شروع میکنیم توی سایت موس رو حرکت دادن. توی صفحه حرکت بدیم موس رو. اگه خوب نگاه کنیم متوجه میشین که اعداد دارن تغییر میکنن و با حرکت موس مراحل ساخت کیف پول داره پیشرفت میکنه. به غیر از حرکت موس میتونید داخل این کادر هم شروع به تایپ حروف، علامت، عدد، هر چیزی که دوست دارین بکنین تا زمانی که این فرایند 100% تکمیل بشه. موس رو تکون میدم که زودتر تموم بشه. به محض اینکه 100% شد دکمه اینتر رو بزنیم. میبینیم که اینجا دو قسمت وجود داره. بیت کوین ادرس یا همون آدرس کیف پول شماست که میتونید اون رو به دیگران بدین تا براتون بیت کوین ارسال کنن، و پرایوت کی که در حقیقت رمز دسترسی به کیف پول شماست. اینجا میتونید از قسمت پیپر والت این اطلاعات رو مستقیم روی کاغذ چاپ کنید. گزینه‌ای که وجود داره میتونید طرح گرافیکی هم بهش اضافه کنید که البته ضرورتی نداره، یا میتونید به صورت فایل PDF ذخیره‌اش کنید و فایل دیگه‌ای که خودتون ترجیح میدین و دوست دارید. من اینجا به صورت PDF روی دسکتاپ ذخیره‌اش کردم. همینطور که میبینید وقتی فایل PDF رو باز میکنم همه اطلاعات بیت کوین ادرس و هم پرایوت کی رو میتونم اینجا ببینم. خب حالا این روشی که الان یاد گرفتیم روش آنلاین ساخت کیف پول. روش بهتر اینه که به صورت آفلاین رو بسازیم، یعنی نرم افزار ساخت کیف پول رو دانلود بکنیم روی کامپیوترمون و داخل کامپیوتر به صورت آفلاین کیف پول رو بسازیم. از این قسمت دانلود کنیم نرم افزار رو. من قبلا دانلودش کردم. از حالت فشرده خارجش کنیم. فایل bitadress.org رو اجرا کنید. می‌بینید که دقیقاً همون محیط نسخه آنلاین اینجا هم وجود داره. مراحل کار دقیقاً مثل قبل همون کارها رو انجام بدین. موس رو حرکت بدین، تایپ کنین، هر حرکتی که دوست دارین انجام بدین تا پروسه به صورت 100% کامل بشه. باز هم میتونین پرینت بگیرین یا نسخه PDFش رو ذخیره کنین. خب همینطور که میبینین یک نسخه PDF دیگه برای من ساخته شد با آدرس جدید و رمز جدید.
و در پایان چند تا نکته مهم رو باید بهتون یادآوری کنم. اول اینکه از یه سیستم و کامپیوتر امن استفاده کنید که ترجیحاً شخصی باشه. کامپیوترهای عمومی و کافی نت ها خیلی برای این کار مناسب نیستن. یه کامپیوتری که سیستم عاملش بروز باشه، آنتی ویروس روش فعال باشه، فایروال داشته باشه. و نکته بعدی این که وقتی که کیف پول خودتون رو میسازین، با توجه به اینکه ممکنه در آینده مبالغ زیادی بهش واریز بشه، لازم نیست دیگران رو در جریان ساخت این کیف پول قرار بدین. و نکته بعد این که اگر فایل PDFی که ساختین رو نیاز ندارین که پاکش کنین، ولی اگه لازمش دارین خیلی مهمه که ازش خوب مراقبت کنین. مثلا داخل درایو رمزنگاری شده ازش نگهداری کنین که دیگران نتونن بهش دسترسی داشته باشن. مثلا میتونین از درایو امن بیت لاکر که برای خود ویندوز استفاده کنین. اگر روش فعالسازی بیت لاکر ویندوز رو بلد نیستین، تو کامنت ها برام بنویسین، آموزش ساختش رو براتون تو تکنوباز میذارم. نکته بعد این که موقعی که دارین از وبسایت استفاده میکنین دقت کنین که از این فیلتر شکن‌های رایگان استفاده نکنین. بیشتر این فیلتر شکن‌های رایگان توشون بدافزاری دارن برای نفوذ به کامپیوترهای شما که خیلی راحت هم از فایروال عبور میکنن. پس بهتره که اصلا از این فیلتر شکن‌هایی که اینطورین استفاده نکنید. اگر تصمیم میگیرین که اطلاعات کیف پولتون رو چاپ کنین، خیلی مهمه که ازش خوب نگهداری کنین. مثلا یه جای امن و بدون رطوبت نگهداری کنین یا با کیسه پلاستیکی بپوشونینش. همونجور که میدونین اگر رمز یا آدرس کیف پولتون رو فراموش کنین، به هیچ نحوی نمیتونین اون رو برگردونین. پس باید خیلی تو نگهداریش دقت کنین. و نکته آخر این که از هر آدرس کیف پول فقط برای یک واریز استفاده کنین. اگر نیاز داشتین تا مجددا به کیف پولتون بیت کوین انتقال بدن، خیلی راحت میتونین یه آدرس جدید بسازین. امیدوارم از این ویدیو خوشتون اومده باشه. لایک و سابسکرایب رو فراموش نکنین. موفق باشین.